اینطوری با دلخوری نرید، بشینید صحبت کنید. داداش افضل دیگه جایی برای صحبت نمونده. یکی به من میگه چی شده؟ کی اون حرف رو تکرار میکنه؟ زن داداش نیست که، ماره تو آستینه. وای چه شلوغشم میکنه. مگه من اشتباه کردم؟ یه خونه رو برای عروسی خواهرتون فروختین و من اینطوری آواره کردی، بعد الان مظلوم بازی در میاری. کی اینو گفته؟ به جز خودش کی اینقدر مزخرف میگه؟ خان داداش ما بریم. همینطوری که نمیشه رفت. پاگوشات کردیم دختر. بسه، خیلی بهمون خوش گذشت. ببینید من از شما معذرت میخوام، باور کنید همچین فکری تو سرمون نیست. تو چرا عذرخواهی میکنی؟ هر کی اشتباه کرده خودش هم عذرخواهی میکنه. عذرخواهی کنم؟ چه خوشخیالی. کمال راست میگه ترلان، باید از خاله جان عذرخواهی کنی. مگه تو خواب ببینین که عذرخواهی کنه؟ ترلان مامان بریم دیگه. خواهرم با شکم گشنه و با قهر از خونم رفته، از خونه من. ترلان تو باید حرفتو پس بگیری. حرفی که از دهن بیرون رفته رو که پس نمیگیرن. زنده‌داش باید قول بده که دیگه همچین رفتاری نکنه. اوهو ببینم خوابی یا توی هپروت سیر میکنی. باشه حالا مثلا برای دلخوشیت قولم بدم، قولو میشه زیرشم زد. زنده‌داش خودم دارم حرف میزنم، تو نپروسه. حرف میزنم، ساکتم نمیمونم. منو که از خونم آواره کردین، برای ماشینم هم 1 قرون ندادین، بس سر تا پای خواهرتو طلا گرفتی. ما یتیم بودیم ترلان. موقع ازدواج سلما من 1 قرون پولم نداشتم. درو بستم و اون روز کلی زار زدم. دلیل این که به کوثر جهاز دادم فقط دلیلش این بود که دل خودم رو خوش کنم، وجدانم آروم کنم. ولی تو نباید. برای دلخوشی خودت که دل منو سوزوندی، بعدم این که به خاطر اون کوثر میخواستی دست روم بلند کنی اصلا نمیبخشم. من رو دست بلند نکردم. باشه اگه اینقدر بدم چرا از خونه پرتم نمیکنی بیرون؟ ویسه تم ویسه هم الگ ہے